بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. با سلام و درود معذر یکایک شما بیننده های گرامی، مخصوصا شما شاگردان عزیز. خدا کند وقت خوب و خوشی داشته باشید و لباس عافیت به تن داشته باشید. به پنجمین جلسه از موضوعات ریاضی صنف دهم قرار داریم و انشاءالله موضوعاتی که در این جلسه مورد بحث قرار خواهیم داد بحث مجموع ضرایب یک پولینوم می باشه. اما پیش از اینکه وارد بحث مجموع ضرایب بشیم، خوب است که یک مرور کوتاهی در ارتباط به درس گذشته داشته باشیم. شاگردان عزیز، ما در درس گذشته در ارتباط به دریافت قیمت یک پولینوم آمدیم بحث کردیم و گفتیم که اگر در یک پولینوم به جای متحول یک عدد حقیقی وضع کنیم، حاصلی که به دست می آمد به عنوان چی می شد؟ به عنوان حاصل یا جواب پولینوم بود که به نام قیمت پولینوم یاد می شد. و در ارتباط به قیمت پولینوم یا دریافت قیمت پولینوم سوالات مختلف کار کردیم و بحث کردیم. اما در این جلسه یا در جلسه پنجم در ارتباط به مجموع ضرایب پولینوم بحث می کنیم و این مجموع ضرایب پولینوم چیه و چگونه دریافت میشه. پس بحثی داریم به نام چی؟ به نام مجموع ضرایب پولینوم. شاگردان عزیز، اگر ما بیاییم ضرایب یک پولینوم جمع کنیم، ضرایب یک پولینوم چکار کنیم؟ جمع کنیم، حاصلی که به دست میایه مجموع ضرایب پولینومه. حاصلی که به دست میایه به نام مجموع ضرایب پولینوم شناخته میشه. و یا اگر حالت کلی یک پولینوم ما بیاییم در نظر بگیریم، حالت کلی یک پولینوم به این شکله که Px مساوی میشه به An x به توان n مثبت An منفی 1 An منفی 1 x به توان n منفی 1. به همین شکل مثبت. اگر ما بیاییم تعداد حد زیاد باشه، میگیم به شکل چی؟ نقطه نقطه یا دیگه حد هم داشته باشیم، مثبت A1 x مثبت A0. این دقیقا شکل عمومی یک پولینومه. مجموع ضرایب به این معنی که ما بیم چکار کنیم؟ فقط ضریب و این پولینوم خور با هم دیگر چکار کنیم؟ جمع کنیم. شما میفهمید ضریب حد یا عددیه یا بالاخره حرفیه که در چی بمو افاده و بالت زرد باشه. پس این قسمت میگیم ضریب، این قسمت میگیم ضریب. ما دیگه هم ضریب قسمت ها داریم و همچنان ا1 و ا0 رو هم به عنوان چی میگیریم؟ به عنوان ضریب میگیریم. پس اگر همینا رو با هم دیگر جمع کنیم میشه مجموع ضرایب پولینوم. مجموع ضرایب پولینوم در نتیجه چی میشه؟ ان جمع یا مثبت ان منفی 1 مثبت. به همین شکل ما دیگه داریم که اینو در نظر داریم، مثبت ا1 و مثبت ا0. و یا میتونیم مجموع ضرایب یک پولینوم به شکل به این شکل بیاییم بنویسیم، بگیم که هرگاه پی اکس یک پولینوم باشه، هرگاه پی اکس یک چی باشه؟ یک پولینوم باشه، یک پولینوم. در این صورت پی یک مجموع ضرایب همین پولینوم باشه مرده میشه. پی یک چی میشه مرده میشه؟ مجموع ضرایب پولینوم شمرده میشه. این به چی معنی؟ به این معنی که شما بیاییم به جای متحولی که در سوال وجود داره عدد چی رو وضع کنیم؟ عدد یک رو وضع کنیم. اگر به جای متحول یا متحول هایی که در افاده یا در سوال وجود داشته باشه ما بیاییم عدد یک رو وضع کنیم، نتیجه که به دست میایه مجموع ضرایب پولینوم مونه. پس مجموع ضرایب چی شد؟ اگر در یک پولینوم ما بیاییم ضرایب رو با هم جمع کنیم، دقیقا چی به دست می آید؟ مجموع ضرایب پولینوم به دست می آید. سوالات در ارتباط به مجموع ضرایب پولینوم داریم و با توجه به مجموع ضرایب می آیم چیکار می کنیم؟ هر یک کار می کنیم. اولین مثالی که در ارتباط به مجموع ضرایب پولینوم آمده به این شکل آمده که مجموع ضرایب پولینوم کیو ایکس مثل میشه به 2x به توان 4 مثبت
4 x به توان 3 منفی 10 را به دست آورید. مجموع ضرایب همین پولینوم را چکار کنید؟ به دست آورید. خب ما میگیم که اگر ضرایب پولینوم را جمع کنید مجموع ضرایب پولینوم به دست میاد. پس می نویسیم مجموع ضرایب، مجموع ضرایب، مجموع ضرایب اینه که ما بیاییم ضرایب از این را چکار کنیم؟ یه ضریب را جمع کنیم. ضریب x به توان 4 2 مثبت، ضریب x به توان 3 4 و با عدد ثابت که چند؟ 10. اینا رو جمع میکنم، 2 جمع 4 میشه 6، از 6 که 10 کم کنیم یا به اصطلاح 6 منفی 10 مثلا میشه به منفی چند؟ منفی 4. و یا گفتیم که اگر به جا متحول یا متحولایی که در افاده وجود داره عدد 1 واضح کنیم بازم مجموع ضرایب به دست میایه. ما اگر بیاییم به جا از این بگیم کیو خودیو یا نام پولینوم ما به جا x فلان یک متحول داریم عدد یک واضح کنیم، بیاییم در نتیجه بیشکر بنویسیم 2 ضرب 1 به توان چند؟ به توان 4 مثبت 4 ضرب در به جا x چند بگذاریم؟ 1، 1 به توان 3 منفی چند؟ منفی 10. در نتیجه q 1 مسیح میشه به یا مجموع ضرایب مسیح میشه 1 به توان 4 1، 1 ضرب 2 به 2 مثبت 1 به توان 3 1، 1 ضرب 4 به 4 و منفی 10. اگر شما دقت کنیم این جوابی که اینجا واسه حاصل که اینجا به دست آوردم با این حاصل اولی چیکار شد؟ عین چیز شد. پس 2 و 4 6، از 6 که 10 بره منفی چند دیگه؟ منفی 4 تا دیگه میمونه. پس ما به شما میگیم که اگر ما بیاین در یک پولینوم ضرایب رو با هم جمع کنیم چی به دست میاد؟ مجموع ضرایب پولینوم به دست میاد. دومین مثالی که در ارتباط به مجموع ضرایب داریم به این شکله که اگر مجموع ضرایب mx به توان 2 mx به توان 2 منفی 2x مثبت 1، اگر مجموع ضرایب همین پولینوم برابر به 18 باشه، می نویسم مجموع ضرایب پولینوم مساوی به چند باشه؟ مساوی به 18 باشه. شما قیمت چی رو به دست بیاریم؟ قیمت ام رو به دست آورید. خب یکی از خصوصیاتی که مجموع ضرایب داره دقیقا همینه که ما بیاییم به جا متحول چند بگذاریم؟ عدد یک وضع کنیم. پس میاییم به جا x که به سوال آماده عدد یک وضع میکنم، x چند بگذارم؟ x رو یک بگذارم، چون وقتی یک بگذارم حاصلی که به دست میایه مجموع ضرایب به دست میایه. میگم ام خوده و ام خوده ضربه به جا x چند بگذارم؟ یک، یک به توان چند؟ به توان 2 منفی 2 ضرب در به جا x چند بگذارم؟ 1 مثبت 1. و با توجه به سوال که گفتم مجموع ضرایب میشه 18، پس مساوی به چی قرار میدم؟ مساوی به عددی که سوال گفته، حالا 18 گفته پس مساوی به 18. اگر دیگه عددی میگفت مساوی به اون عددی که به ما گفته میشد چیکار میکردیم؟ مساوی به اون قرار میدادیم. 1 به توان 2 1، 1 ضرب این به خود این منفی 2 ضرب 1 به 2 مثبت 1 داریم، مساوی به چند؟ مساوی به 18. سوال میایم چیکار میکنیم؟ یک کمی دیگه ساده میسازیم، این ما خوده و از منفی 2 که مثبت 1 بره منفی 1 دیگه میمونه، مساوی به چند؟ مساوی به 18. در نتیجه سوال معلوم و مجهول میکنیم تا قیمتی که ما نیاز داریم به دست ما بیاید. پس منفی 1 رو انتقال میدیم به اون سمت علامه مساوی. خب از این قسمت چی میمونه؟ ام مساوی به 18 خوده، وقتی منفی یک انتقال دیم میشه مثبت 1، در نتیجه ام مساوی میشه به 18 جمع 1 چند میشه؟ 19. پس با ما چکار شد؟ مجموع ضرایب ای پولینوم ما به دست آمد، قیمت ام ما به دست آمد. اگر ما به جا ام بیاییم چی بگذاریم؟ به جا ام اگر سوال امتحان کنیم 19 بگذاریم و ضرایب رو با هم جمع کنیم باید چی به دست بیاید؟ باید 18 به دست بیاید. بیایم عملا این کار رو انجام دهیم. خب به جای ام چند میگذارم؟ 19 میگذارم. 19 با 1 جمع میشه چون هم علامه 19 و 1 میشه 20، 2 با مختلف العلامه چون علامه منفیه
کم میشه. 20 که دوی بره چند میمونه؟ 18. پس دیده میشه که ما سوال یا حاصل که به دست آوردیم دقیقا همه عدد چند میده؟ عدد 19 میده. سومین مثالی که در ارتباط به خود مجموع ضرائب داریم به این شکل به ما آمده که مجموع ضرائب پولینوم یا مجموع ضرائب x منفی سوای کل به توان 4 را به دست آورید. x منفی سوای کل به توان 4 را چکار کنید؟ به دست آورید. خب با توجه به اینکه ما میگیم مجموع ضرائب یعنی چی؟ ما بیاییم به جا متحولایی که در پولینوم وجود داره عدد چند وضع کنیم؟ عدد 1 وضع کنیم. پس دقیقا حال x باشه، y باشه یا هر حرفی که در بخش همین سوال آماده باشه مهم نیه. مهم اینه که ما بیاییم به جا متحولا عدد چی رو بگذاریم؟ عدد 1 بگذاریم. پس میام به جا x هم عدد 1 وضع میکنم، به جا y هم عدد چند وضع میکنم؟ عدد 1. پس به اینجا که ما بیاییم 1 بگذاریم میشه 1 منفی 3 خود یا ضربه به جا وای چند میگذارم؟ 1. کل به توان چند؟ کل به توان 4. خب سوال چیکار میکنم؟ میام ساده میسازم تا قیمت نهایی به دست بیاد. 1 خود یا منفی 3 ضربه 1 میشه به 3، کل به توان چند؟ کل به توان 4. در نتیجه از 1 که 3 کم کنیم میمونه چند؟ منفی 2. منفی 2 کل به توان 4. ما در بحث مسائل توان خواندیم که هر عدد منفی که توان عدد جفته باشه حاصل مثبته. حاصل چیه؟ حاصل مثبته. پس ما به اینجا منفی دیگه در نظر نمیگیریم. 2 به توان 4 رفع توان میکنه. 2 به توان 4 یعنی 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 که چند میشه؟ میشه 16. پس این به عنوان چی شد؟ به عنوان حاصلی که ما به دست آوردیم. مجموع ضرائب دقیقا همینه که ما بیاییم به جا متحولا عدد چند وضع کنیم؟ عدد 1 وضع کنیم. چهارمین مثالی که در ارتباط به مجموع ضرائب داریم به این شکل به ما سوال آمده که شما مجموع ضرائب پولینوم 7x به توان 2 منفی 5x منفی 1 کل به توان چند؟ کل به توان 600. و قیاس بعدی به این شکل داده که 2x به توان 3 منفی 1 کل به توان 17. و قیاس بعدی x مثبت چند؟ x مثبت 2 کل به توان 4. خب با توجه به شرایط یا سوالی که ما داده گفتم مجموع ضرائب همه پولینوم رو به دست بیاریم. فقط ما لازمه که به جا متحول عدد چند وضع کنیم؟ عدد 1 وضع کنیم. تا چی به دست بیاریم؟ مجموع ضرائب پولینوم به دست بیاریم. پس میگیم به جا متحول که x باشه عدد چند وضع میکنم؟ عدد 1 وضع میکنم. دقیقاً میگم به جا x باشه چند؟ باشه 1. وقتی میگم به جای x 1 باشه میگم به جای x چند میگذارم؟ عدد 1 میگذارم. پس 7 خودی و ضرب به جای x 1، 1 به توان چند؟ به توان 2. منفی 5 خود ضریبه به جای x عدد چند میگذارم؟ عدد 1. منفی 1 هم به این قسمت داریم. کل به توان چند؟ کل به توان 600. یعنی کل به توان 600 نوشته میکنم. خب قیاس بعدی چی رو من بنویسم؟ دقیقاً عین شکل 2 خودی و ضربه به جا x عدد چند وضع کنم؟ عدد 1. پس میام به جا x میگم 1. 1 توان داره، توان چند باشه؟ توان 3 باشه. منفی 1 داریم، کل به توان چند؟ کل به توان 17. و قیاس بعدی به شکل می نویسم که به جا x عدد چند وضع کنیم؟ عدد 1. 1 مثبت 2 کل به توان چند؟ کل به توان 4. خب دقیقا وقت شما قیمت رو سر جای گذاشتیم، فقط لازمه که چکار کنیم؟ با استفاده از قوانین توانا و جمع و تفریق و ضرب و تقسیمی که در سوال نیاز باشه چکار کنیم؟ سوال رو ساده بسازیم. حال میام با توجه به شرایطی که سوال داره به ما میگه اولین کاری که میکنیم رفع توان. 1 به توان 2 چند میشه؟ 1. 1 ضرب در 7 به خود 7 منفی 1 ضرب در 5 به خود 5 منفی چند؟ منفی 1. اما توان کل هم داره. توان کل چنده به زی قسمت؟ میشه 600. خب
بعض قوس بعدی ما به این شکله، یک به تمان سی یک، یک ضرب دو به خود دو، منفی یک داریم کل به تمان چند؟ کل به تمان هفده. و قوس بعدی یا قوس اخیری یک جمع دو چند میشه؟ سه. سه به تمان چند؟ سه به تمان چهار. میام سوال چکار میکنم؟ تغییر شکل میدم تا جواب نهایی سوال را دریافت کنم. تا جواب نهایی سوال چکار کنم؟ دریافت کنم. ایدی تو عملامیه، عملام و خدی هم جمع میشه. خب پس هفت خودی و منفی پنجه که با منفی یک جمع کنه، منفی چند؟ منفی شیشت. کل به توان چند؟ کل به توان ششصد. قوس بعدی، از دو که یک کم کنیم یک، یک به توان چند؟ یک به توان هفده. ضربه سه به توان چهار را میتونیم رفع توان کنیم. سه به توان چهار را میتونیم چکار کنیم؟ رفع توان، یا فعلا به حالت خود بنویسیم واس یک جا رفع چکار کنیم؟ رفع توان کنیم. خب اگر شما دقت کنیم، هفت منفی شیشته، از هفت که شیشتی بره چند میمونه؟ یک. یک به توان چند؟ به توان شیش. ضربه یک به توان هفده داریم و ضرب سه به توان چند داریم؟ سه به توان چهار داریم. حال با توجهش به سوال میایم چکار میکنیم؟ میایم رفع توان میکنیم. سواله رفع توان، یک به توان شیش، یک به توان ششصد، یک به توان چند؟ به توان ششصد. شاگردان عزیز، ما در بحث قوانین توان ها خواندیم که عدد یک به هر توانی که برسانیم حاصل چند میشه؟ حاصل یک میشه. پس بزی قسمت یک به توان 600 هم چند میشه؟ دقیقا یک. یعنی یک ضرب یک ضرب یک، همیته به ترتیب تو به 600 تا عدد یک بالات ضرب بنویسیم، ضرب کنیم، بازم نتیجه چند میشه؟ نتیجه میشه یک. پس این قسمت شد یک. ضرب یک به توان 17 هم یک. ضرب سه به توان 4 که رفع توان کنیم، یعنی سه ضرب سه ضرب سه ضرب سه، سه ضرب سه نو، نو ضرب سی بیست هفت، سه بیست هفت تا چند تا میشه؟ هشتاد و یک. هشتاد و یک. خب در نتیجه یک ضرب یک به یک، یک ضرب هشتاد و یک هم به هشتاد و یک. پس حاصل سوالی که ما بیامادیم به ترتیب با تمام مراحل چگاه کردیم کار کردیم، هشتاد و یک شد. این بود مجموع ضرایب یک پولینوم. مجموع ضرایب یک پولینوم ما چی میرسونه؟ مجموع ضرایب یک پولینوم به این معنی که شما بیاییم به جام متحول هایی که در سوال وجود داره، به جای ها به جام متحولی که در سوال وجود داره عدد یک وضع کنیم، بعد از اون حاصلی که شما به دست میاریم به عنوان چی قبول کنیم؟ به عنوان مجموع ضرایب پولینوم قبول کنیم. خب بحث بعدی که انشاءالله در ارتباط با اون بحث میکنیم و در کنار مجموع ضرایب در ارتباط با اون معلومات میدیم، در ارتباط به چی؟ عملیای چهارگانه پولینوم های، عملیای چهارگانه پولینوم ها. اولین عملیه که انشاءالله در ارتباط با اون بحث میکنیم جمع پولینوم های، جمع پولینوم ها. پس عنوان داریم به نام چی؟ به نام جمع پولینوم ها. خب برای جمع نمودن پولینوم ها، برای جمع نمودن پولینوم ها ما میایم چیکار میکنیم؟ پولینوم های یک عدد در نظر میگیریم و پولینوم های چند عدد در نظر میگیریم و با توجه به حدود مشابه پولینوم ها میایم چیکار میکنیم؟ حاصل پولینوم را به دست میاریم. یعنی دقیقا در بحث جمع پولینوم ها چیزی که برای ما خیلی خیلی مهمه حدود مشابه، و حدود مشابه را ما در جلسه قبلی یا در جلسات قبلی بحث کردیم و گفتیم که حدود مشابه به حدودی گفته میشه که قسمت حرفی اونا با هم چی باشه؟ با هم مثلی باشه. یعنی دقیقا وقت قسمت حروفی یا این حرف و این توان باشه میگم حدود مشابه، حدود مشابه. پس ما با توجه به حدود مشابه سوال چکار میکنیم؟ جمع میکنیم. اولین مثالی که در بحث جمع حدود داریم یا حدود یک عدد داریم میگم چکار میکنیم؟ به ما گفته که شما افاده دوازده دوازده اکس به توان چهار وای زید و همچنان و همچنان پانزده اکس به توان چهار وای زید به دست آورید.
خب شاگردان عزیز این میگن جمع حدود یک عدد. ما جمع حدود یک عدد داریم و جمع حدود چند عدد داریم. برای جمع حدود یک عدد فقط لازمه که ما بیایم چیکار کنیم، از حدود مشابه خود یک بگیریم، ضرایب رو با هم چیکار کنیم جمع کنیم. ضرایب رو چیکار کنیم با هم جمع کنیم. 12 با 15 میشه ضرایب. پس وقتی ما اینا رو جمع کنیم به این شکل می نویسم 12 x به توان 4 y زید. اینا رو جمع میکنم با چی؟ با 15 x به توان 4 y زید. خب ترتیب سوال رو میتونیم به زیر هم بنویسیم جمع کنیم، یا میتونیم یعنی جمع عمودی افقی که در سالهای گذشته شما میامادیم چیکار میکنیم سوال خود کار میکنیم. همون مسائل در ارتباط به چی؟ در ارتباط به جمع پولینوم ها هم قابل قبوله. خب بیایم جمع کنیم. ما میگیم از حدود مشابه یک بگیریم، از x به توان 4 y z، x به توان 4 y z یک نوشته کنیم، یعنی یک x به توان 4 y زید می یک می نویسم. حال ضرایب با هم جمع میکنم، یعنی 12 با 15 چیکار میکنم؟ جمع میکنم. 12 خط 15 چیکار کنم؟ جمع کنم. خب 12 که با 15 جمع کنیم چند میشه؟ میشه 27. میشه 27. 27 چی؟ x به توان 4 y z. پس ما مشخص شد که برای جمع ما چیکار میکنیم؟ جمع حدود یک عدد داریم و بحث بعدی ما جمع حدود چند عدده یه. خب بیایم در ارتباط به جمع حدود چند عدم معلومات بدیم و یک سوال در ارتباط با اون چکار کنیم کار کنیم. شاگردان عزیز برای که ما بتوانیم حدود چند عدم با هم جمع کنیم، فقط لازمه که حدود طوری ترتیب کنیم که حدود مشابه زیر هم قرار گیره و با توجه به حدود مشابه چکار کنیم سوال کار کنیم. مثال در همین زمینه داریم. به ما سوال به این شکل آماده که هرگاه ام سی باشه به چهار ای بی سی منفی پنج اکس وای مثبت شیش ام منفی ده، و بی سی باشه به هشت اکس وای منفی ده ای بی سی منفی ده ای بی و مثبت هشن منفی دوازده. وقتی با ما میگه که شما به می شکل سوال در نظر داشته باشیم، با توجه به زی بیم شما چی رو دست بیاریم؟ ای مثبت بی رو به دست آورید. ای مثبت بی چکا کنیم به دست آورید. این قسمت یک سی هم می نویسم. خب اولین کاری که در بحث جمع افادای چند عدد میکنیم اینا رو ترتیب میکنیم. چی رقم ترتیب کنم؟ طوری ترتیب میکنم که حدود مشابه زیر هم قرار گیره. حدود مشابه زیر هم چیکار شه؟ قرار گیره. پس میام اینا رو به این شکل مینویسم. ام سی میشه به 4 ای بی سی منفی 5 اکس وای مثبت 6 منفی چند منفی 10. افاده بی خود اینا رو دوری ترتیب میکنم که حدودا مشابه زیر هم بیاید. این ای بی سی داره مقابل از این هم ای بی سیه. ما دو علامه هستد منفی منفی ده ای بی سی. ایکس وای داره به این قسمت هم داره علامه هم چیه؟ مثبت مثبت هش ایکس وای و هش این به این قسمت نداره. میتونیم اون هم چکا کنیم؟ خود رو بنویسیم مثبت هش این و عدد ثابت هم چند؟ منفی دوازده. یا میتونید به اون شکل هم به اون طرف هم چکا کنیم بنویسیم. حال با توجه به حدود مشابه میم سوال جمع میکنیم. این قسمت مختلف علامه از منفی ده ای بی سی که چهار تا ده ای بی سی بره چند میمونه؟ میمونه منفی شیش ای بی سی. این قسمت از اکس و وای حدود مشابه گفتیم یک نوشته میشه، یعنی یک اکس و وای. از مثبتش که منفی پنج بره مثبت سه دیگه میمونه. این قسمت ما حدود مشابه نداریم. وقتی نداشته باشیم همون عددار خود نار می نویسیم، یعنی مثبت 6 ام و مثبت 8 این خود می نویسیم. و در این قسمت هم حدود ثابته که میتونیم جمع کنیم. منفی 10 و منفی 12 هم علامه با هم جمع میشه، میشه منفی چند؟ منفی 22.
منفی 22. خلاصه موضوعاتی که در این جلسه مورد بحث قرار دادیم در ارتباط به مجموع ضرایب پولی نوم و همچنان در ارتباط به جمع پولی نوم بود که ما جمع پولی نوم را جمع یک عده و جمع چند عده چکا کردیم مطالعه کردیم. این بود موضوعاتی که در این جلسه مورد بحث قرار داده شد. تا جلسه بعدی و دیدار بعدی شما رو به خداوند نازنین می سپارم. الله یار و مددگار شما باشد.